دوستان سلام، امیدوارم که حال همگی خوب باشه. مهسا یعقوبی هستم، مدرس زبان کره‌ای و ما قراره که توی این ویدیو آخرین پارت از حروف صدادار رو با هم دیگه بخونیم و تمامش بکنیم. اگر که ویدیوهای قبلی رو دیده باشین، توی این ویدیو که براتون میذارم ما همه حروف صدادار ساده رو خوندیم و توی این ویدیو که براتون این بالا میذارم همه حروف صدادار ترکیبی رو خوندیم و فقط یک حرف صدادار ترکیبی باقی مون که الان با هم دیگه یادش میگیریم. بریم سراغ حرف صدادار بعدیمون بچه ها. حرف صدادار بعدیمون که ترکیب شده از حرف صدادار او و حرف صدادار ای. او و ای با هم دیگه ترکیب شدن و این حرف بچه ها 3 تا صدا میتونه داشته باشه: اوی، ا و ای که با هم دیگه کامل میخونیم کجا چه صدایی میده. برای تلفظ کردن درست این حرف بچه ها ما چند تا نکته رو با هم دیگه باید یادش بگیریم و دیگه مشکلی توی تلفظ این حرف صدادار ترکیبی که معمولا برای بقیه بچه ها خیلی سخته و برای شما نخواهد بود، دیگه مشکلی توی تلفظش نخواهیم داشت. بریم با هم دیگه ببینیم داستانش چه شکلیه. بچه ها این حرف صدادار ترکیبی، ترکیب او و ای، اگر بیاد با حرف بی صدای ایونگ، با حرف بی صدای ایونگ ترکیب بشه، با زمانی که بیاد با بقیه حروف بی صدا ترکیب بشه تلفظش با هم دیگه فرق میکنه. اول بریم سراغ وقتی که حرف صدادار ترکیبیمون بیاد با حرف ایونگ ترکیب بشه. اگر حرف صدادار ترکیبی ای و او بیاد با ایونگ ترکیب بشه این هجا رو میسازه. خب حالا این هجا اگر اول یک کلمه باشه، هجای اول یک کلمه باشه، این صدا رو میده: وی وی. انگار من میخوام وی و ای رو با هم بگم. یه صدای نزدیک به اویی داره میده اما صدای او نداریم. ما دارم اینو بهتون میگم که راحت تر به گوشتون بیاد. دوباره میگم وی. مثال: ویسا یعنی پزشک، نمیگم ایسا یا اوسا، میگم ویسا. یا ویجا این صندلی. پس این هجا، کل این هجا ایونگ ترکیب شده با حرف صدادار ترکیبی او و ای، صدای وی میده اگر تو هجای اول یک کلمه قرار بگیره، مثل ویسا ویجا. حالا اگر همین هجا بیاد توی تیکه دوم، تو هجای دوم یک کلمه قرار بگیره، صدای ای داره. میتونه صدای وی بده، میتونه صدای ای بده. من هر دوتاش رو میتونم بگم. مثلا هی یا هی، یعنی یا میتونم ای تلفظش بکنم یا میتونم وی تلفظش بکنم که برای راحتی ما راحت‌تره برامون که ای تلفظ کنیم. پس من این کلمه رو میخونم هی هی. یا کوی کوی، میتونم کوی هم بگم اما کوی هم درسته و خب راحت تره. و نکته بعدی بچه همین هجا ایونگ و حرف صدادار ترکیبی او و ای یک نقش گرامری هم برای خودش داره. یک گرامره و در واقع گرامر مالکیت هستش. نقش مالکیت رو نشون میده. برای مثال بچه ها من میخوام مثلا بگم که کشور من، مالک منم، اون چیزی که دارم در موردش صحبت میکنم که مال منه کشوره. خب توی این شرایط برای گفتن مالکیت ما یک گرامر داریم، نشانه مالکیت که دقیقا همین هجاست. اگر این هجا در نقش گرامری خودش باشه و به عنوان نشانه مالکیت استفاده بشه صدای ا میده. مثلا نه نارا، نا ا نارا یعنی کشور من، صدای ا میده. دیگه نمیخوام ای یا وی تلفظش بکنم، صدای ا میده. یا مثلا بای کودو، ابای کودو، کفش پدر، مالک پدره، اون چیزی که دارم در موردش صحبت میکنم کفشه.
ابای کدوم؟ میبینیم بچه ها من این هجا رو دارم که چون نقش مالکیت داره صدای ا میده. یا بچه ها این سریال رو دیدین؟ اسمش میدونین چی بود؟ اسمش بود پورن پدای چانسال. پورن پدای چانسال یعنی افسانه دریای آبی. پورن پدا یعنی دریای آبی، چانسال یعنی افسانه که با ا نشانه مالکیت به هم دیگه اضافه شدن. پورن پدای چانسال. ما ا رو به عنوان نشانه مالکیت خیلی جاها میتونیم ببینیمش. پس اگر این حرف صدادار بیاد با اینگ ترکیب بشه، بخش اول هجا باشه صدای هوی میده، اگر بخش دوم هجا باشه صدای ای میده و اگر نقش مالکیت داشته باشه صدای ا میده. حالا اگر من این حرف صدادار ترکیبی رو بیام با بقیه حروف بی صدا ترکیب بکنم، نه فقط اینگ، اون موقع همیشه صدای ای میتونه بده. مثلا این کلمه رو ببینید، مونی. اینجا من توی هجای دوم نیین رو دارم که اومده با حرف صدادار ترکیبی او و ای ساخته شده. مونی. نمیگم مونه، نمیگم مونی، خودم اذیت نمیکنم. مونه این صداها رو ندارم، میگم مونی. نی صدای ای میده. یا یکی رو بچه نگاه کنی کلمه بعدی، هیمانگ. من نمیگم هیمانگ، نمیگم همانگ، میگم هیمانگ. پس اگر این حرف صدادار ترکیبی در کنار بقیه حروف بی صدا به غیر از اینگ قرار بگیره، میتونم خیلی راحت هر دیدمش ای تلفظش بکنم. خب این هم از آخرین حرف صداداری که با هم دیگه باش آشنا شدیم. ما تا الان همه حروف صدادارهای ساده و صدادارهای ترکیبی رو با هم دیگه یاد گرفتیم، اما هنوز کارمون نصف است در مورد حروف زبان کره هانگل و هنوز حروف بی صدا موندن. توی ویدئوی بعدی ما میایم شروع میکنیم و حروف بی صدا رو با هم دیگه یاد میگیریم که کم کم بتونیم این حروف بی صدا و حروف صدادار رو با هم دیگه ترکیب کنیم، هجا بسازیم، کلمه بسازیم و بتونیم لغات مختلف رو بنویسیم و بخونیم. پس هر سوالی که تا اینجا در مورد حروف صدادار دارین میتونین برام کامنت بذارین، حتما تک به تک پاسخ میدم. کانال رو اگر هنوز سابسکرایب نکردین سابسکرایب بکنین و زنگولش رو هم روشن بکنین که هر وقت پست جدیدی گذاشتیم بتونین سریعتر ازش مطلع بشین و حتما ما رو به دوستاتون معرفی بکنین.